مسئله 2.45 توی این مسئله میگه که دو تا پلیت که به شکل 6 ضلعی دیده میشه، این دوتا تسمه رو، دوتا ورق رو به هم متصل کردن. میگه اگر که حد اکثر تنشی که این دوتا ورق میتونن تحمل بکنن 130 PSI باشه و یک نیروی 325 پوندی بهش وارد بشه به این ورق، ضریب اطمینان رو حساب کنیم. خب برای محاسبه ضریب اطمینان ابتدا باید ببینیم که چه تنشی داره به این ورق وارد میشه. برای اینکه بفهمیم چه تنشی وارد میشه لازمه نیرو رو تقسیم بر مساحتی بکنیم که ممکنه بریده بشه. خب ابتدا لازمه که مساحت این قسمت رو حسابش کنیم. من مساحت رو مجدد این شکل رو از بالا اگر بهش نگاه بکنیم ترسیمش بکنم، ما اینجا یک مساحتی داریم به این شکل که اینجوری هست. من این نیمه رو کشیدمش. این ابعاد رو داریم، این مقدار رو داریم 5/8، این مقدار این پایین رو داریم 2.1/4 اینچ، 2.1/4 اینچ و این مقدار رو هم داریم 3/4 اینچ. خب مساحت رو حساب کنیم، میتونیم این رو تبدیل کنیم به یک مستطیل و یک مثلث. پس مساحتش رو اول حساب میکنم. مساحتش میشه 2.1/4 یا به عدد اعشاری بنویسم شاید راحت تر باشه، 2.25 ضرب در 5/8 مقدارش میشه 625,000 ضرب در ممیز 625,000. این مقدار هست 625,000 به اضافه مساحت مثلث 1/2 3/4 که میشه 75 اینجا 75 هست ضرب در 2.25 ضرب در 2.25. خب این مقدار مساحت رو حساب کنیم. 2.25 ضرب در ممیز 625,000 به اضافه با 1/2 75 ضرب در 2.25. مقدار این میشه 2.25 اینچ مربع. خب این مساحت. حالا میرم تنش رو حساب میکنم. تau میشه نیرویی که داره وارد میشه که نیرو رو داریم 325 پوند نیرومون تقسیم بر مساحت، یعنی 2.25. منتهاش ضرب در 2 بایستی بشه چون یه ورق رو داریم یه ورق هم زیر داریم، پس مساحت لازمه که ضرب در 2 باشه. خب تنش برشی که داره وارد میشه 325 تقسیم بر 2 ضرب در 2.25 مقدارش میشه 72.2 PSI. خب تنشی که داره وارد میشه این مقدار هست. تنش تحملی 130 تا هست، پس من برای محاسبه ضریب اطمینان میگم تنش تحملی که 130 هست تقسیم میکنم به 72.2 یا تنشی که در حال حاضر بهش وارد میشه. پس 130 تقسیم بر 72.2 مقدارش میشه 1.8 مقدار ضریب اطمینان که این ورق داره باهاش کار میکنه.